پایین فوری سوپر دوبر اکسن داری آره خب ما خودمون امروز نرفتم ولی چیز میکنه ولی همین کارو بکن برام توضیح بده باشه منتظرتم خب الو دیگه قطع شد جان دست از فروش بر نمیداری؟ چه کار کنم آقای دیشون همه طلب کاره کن بابا ساعت کار ساعت خارج از کار الان گوشم گرفت چرا؟ خاطر سرعت زیاد قورت بده وانیله آب نمک قورت بده خوب بشی